با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ASUS V500CA رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. موقع باز کردن پیچا به اونا دقت کنید چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و اگه موقع بستن اونا رو اشتباه ببندیم ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR3 PC3L هستش که در پایان این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قابم فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قابای دستگاهمون ترک یا شکستگی داره میتونیم مدل قاب دستگاهمون رو تو گوگل سرچ کنیم و اونو تهیه کنیم. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ASUS V500CA اونو سرچ کنیم و این کالا رو تهیه کنیم و ازش استفاده کنیم و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم دستگاهمون ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اون رو داخل شیار قرار میدیم و اون رو به سمت پایین فشار میدیم. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیو توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.